سلام، وقتتون بخیر. یکی از پرکاربردترین، شیکترین و باحالترین ساختارهای گرامتیکال برای اسپیکینگ، مکالمه، رایتینگ، هر جایی که میخواین ازش از زبان انگلیسی استفاده کنید رو میخوام یادتون بدم. لایک، کامنت، سیو، سابسکرایب یادتون نره. همچنان داریم در حوزه گرامر تخصصی آیلتس، پیرامون اسپیکینگ و رایتینگ صحبت میکنیم، اما به این معنی نیستش که فقط برای آیلتس میتونید از این ساختارها استفاده کنید. هر جایی که دارین از زبان انگلیسی استفاده میکنید، هر جایی که میخواین دانش زبانیتون رو به رخ بکشین، هر جایی که میخواین بگین ببین هستم و بلدم و میدونم، باید از این ساختار استفاده بکنید. ببین تو فارسی خیلی جالبه، ما هم موقع از سوپرلاتیو ادجکتیو ها استفاده میکنیم، از ادجکتیو های از ساختار ترین، سوپرلاتیو ها. مثلا میگیم بزرگترین، بهترین، بدترین، خوشمزه ترین. خب تو انگلیسی اینا از کجا استفاده میکردیم؟ اگر one or two syllable, if it was one or two syllable, I mean the adjective, we used to add est, the est. For example, the tallest, the shortest, the craziest. Okay. But if it was more than two syllable, like expensive, like I don't know, beautiful, like interesting, like I don't know, expensive, okay. هم موقع از اینا داشتیم استفاده میکردیم. این ادجکتیو رو داشتیم از چی استفاده میکنیم؟ از the most and the least. Let's say the most, okay. و تو فارسی هم موقع این ترین ها رو استفاده میکنیم. خیلی جالبه. مثلا میگم که اینجا جایی که من هستم زیباترین جاییه که تو عمرم دیدم. مثلا میگم مسافرتم به فلانجا بهترین مسافرتی بود که تو عمرم داشتم. وقتی میگم تو عمرم داشتم و کتابیش کنیم، گرامتیکالش کنیم، میگیم توی عمرم داشته‌ام. وقتی میگم که فلانی بهترین مدرسی بود که من تا حالا باهاش کلاس داشتم، یکی اینکه میگیم تا حالا since past till present، یکی دیگه میگیم داشتم یعنی داشته‌ام. Again, it's present perfect. It's very interesting. Present perfect is one of the tenses that we can easily equalize it or find the exact equality in our language. I mean Farsi or Persian. Anyway, پس ساختار اینه دیگه. میخوایم بگیم بهترین، زشت‌ترین، باحال‌ترین، خفن‌ترین، زیباترین. مثلا چیزی که تا حالا since past till present. حالا این تا حالا use ever. ساختار با من دقت کنید. superlative adjective plus have or has plus ever برای تأکید. ever plus past participles. من همیشه سر کلاس‌ها البته همین بود دیگه. از اول ابتدایی همیشه معلم‌ها به ما میگفتن که شما تنبل‌ترین شاگردهایی هستین که تا الان داشتم. هر سالم به همه همینو میگفتن. تا مقطع ارشد هم همه همینو گفتن. داشتم یعنی داشته‌ام. have ever had. You are the laziest. تأکید. حتی اگه در مکالمه دارین استفاده میکنین، یادتون نره که emphasize روی صداتون باید باشه. The laziest students I have ever had. باز دوباره دوتا sentence stress داریم دیگه. The laziest and ever had. It was the best travel I have ever had. یکی از سوالات رایج در اسپیکینگ آزمون آیلتس میگه که tell me about one of your trips, or tell me about your recent trip to a beautiful place, or describe the best trip that you've ever had. جایی که قشنگ میتونید ازش استفاده کنید. یا حتی اینو میتونید به شکل دیگه بگیم، قید کنیم. مثلا بگم که my trip to Kish, my trip to Cyprus, my trip to Malaysia, my trip to Canada, my trip to Indonesia was the best trip I have ever had in my life. I have ever had. تأکید کلامی منو دقت کنید. استرس جمله رو نگاه کنید. یا میتونم از اون ور بگم که the best trip that I have ever had was my trip to Kish. این that اون وسط optional هستش. میتونید استفاده کنید، میتونید استفاده نکنید. That is totally up to you. The worst experience that I have ever had in my life was the accident that I had 2 years ago. But was the accident that I had 2 years ago. بعد اونجا شد simple past. The accident that I had 2 years ago. اینو مجبورم با دستم بگیرم. لینک دایتر اینجا اینقدر باد میاد.
The most beautiful that I have ever seen. She's the most beautiful person I have ever met. اگه یه دیتی رفتین بعد دارین برای دوستتون دیسکرایب میکنین اون عزیزی که باش دیت رفتین رو، اگر خانم هستش که میگین the most beautiful person I have ever met in my life. اگه خانومی میخوای آقا رو توصیف بکنین دیگه از beautiful استفاده نمیکنین دیگه، میگی که the most handsome or the cutest guy or whatever tell me guy I have ever met in my life. بعد اینو ببریمش توی رایتینگ، یه خورده ماجرا رو سخت‌تر بکنیم. مثلا بگیم که poverty، فقر is the worst social issue or social crisis that our economy that our country has ever faced. کشور ما باش مواجه شده. has ever faced مواجه شدن. میتونیم بگیم COVID-19 یادش بخیر چه روزایی بود. اینجا باید بگیم was دیگه، is نیستش، روی جمله نوشتم is was the worst pandemic that human have ever faced. باش مواجه شده. یا میتونیم در مورد آلودگی هوای تهران صحبت کنیم، میگیم که air pollution is the most serious environmental crisis that Tehran, which is the capital city of Iran, has ever experienced. یا توی یکی از سوالات اخیر آزمون آیلتس اومده و پرسیده بود که describe one of the most important decisions in your life. یه سوال خیلی رایجی در آزمون آیلتس. میتونیم بگیم که for example my marriage or immigration for example is the most important decision that I have ever made in my life. لطفاً خواهش میکنم ازتون اگزمپل بنویسین. اگه میخواین از این ساختار استفاده کنین و توی ذهنتون بمونه، راه استفاده از زبان انگلیسی راه یادگیری زبان انگلیسی استفاده ازشه. درگیرش بشین، باید اینوالو بشین توی یادگیری زبان. چجوری اینوالو بشین توی یادگیری زبان؟ کاری نداره، ازش استفاده کنید، اگزمپل ها رو کامنت کنید، مواظب خودتون باشید. قبرس شمالی هستم، جاتون خالی. اگه دوست دارین به این کشور مهاجرت کنین هم برن، دایرکت بدید. آب و هوا ملس، جاتون خالی. مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار. آیلتس میکس، متفاوت ترین آکادمی آنلاین زبانهای خارجی در ایران. یک بار برای همیشه در کنار شما هستیم.